خوش اومدی به این ویدیو. تو این ویدیو و ویدیوهای بعدی ما میخوایم بچه در مورد یکی از ابزار بسیار کارآمد توی تابلو صحبت بکنیم به اسم تابلو پرپ بیلدر که کارش پریپریشن هست و اون آماده سازی داده هاست. خیلی بهتون کمک میکنه. شما فکر کنید که یک پروژه عظیمی دارید، حجم داده بسیار زیادی دارید، از سورس های مختلف اومده و اینا قبل از این که بخواد توی تابلو دسکتاپ بره برای ویژوالیزیشن، شما باید اون پاکسازی داده هاتون رو انجام بدید و بعداً ببریدش اونجا. یکی این که سرعت رو براتون بالاتر میبره، کار خیلی ساده است توی تابلو پرپ و خروجیش رو بر اساس یک هایپری به شما میده که این هایپر قابلیت بروز رسانی از طریق تابلو سرور رو داره. گزینه بسیار مهمیه، چون شما نیاز دارید که قبل از اینکه ویژوالیزیشن ها رو انجام بدید حتما این بخش رو، یعنی پاکسازی داده ها رو داشته باشید. تو خود تابلو این اتفاق میفته، اما نه مثل تابلو پرپ. تابلو پرپ ابزار مخصوص پاکسازی داده هاست، یه چیزی مثل پاور کوئری پاور بی آی. سپاسگزارم بابت لایک، کامنت و سابسکرایب و اینکه این ویدیو رو با دوستات به اشتراک میذاریم. من امیر هنرمندم. بریم ادامه ویدیو رو با هم دیگه ببینیم. بخش اول ببینیم مثلا تابلو پرپ چیه. تابلو پرپ یکی از مجموعه ابزار داره دیگه، خود تابلو و شرکت سیلز فورس، که برای آماده سازی پالایش داده هاست، یعنی دیتا پریپریشن، که قبل از اینکه داده ها رو وارد داشبورد کنیم که گزارش های تحلیلی و تصویری ازش بسازیم، باید داده ها رو تمیز کنیم، سازماندهی کنیم، یک دست کنیم و قابل استفاده باشن. دقیقاً همین کاری که تابلو پرپ انجام میده. در واقع تابلو پرپ یه مرحله بین تبدیل یعنی داده های خام و تابلو دسکتاپ، یعنی بخش ویژوالیزیشن و داده های خامه که تابلو پرپ میاد دقیقاً وسط این دوتا قرار میگیره. مثال رو ببینید. اگر اینکه خب مواد غذایی ما همون داده هامون باشن، تابلو پرپ میشه آشپزخونه که میاری مواد اونجا نگه میداری، تمیزشون میکنی، خوردشون میکنی، ادغامشون میکنی و میبریش توی تابلو دسکتاپ که بتونی یه تحلیل خوش‌طعم ازش در بیاری. یعنی یه آشپزخونه جمع و جور، حجم اطلاعات بیشتری رو میتونی توش فراخونی بکنی، داده هاتو تمیز بکنی، آماده بکنی، یک دست بکنی. خروجی که بهتون میده خروجی یک دستیه و اینا رو آماده میکنی میبری تو تابلو دسکتاپ و اونجا دیگه شروع میکنی به ویژوالیزیشن کردن. و حالا فیلدهای محاسباتی تو هر دوتاش میشه فیلدهای محاسباتی رو زد. بچه اصلا مشکلی از بابت فیلدهای محاسباتی نیست. توی تابلو دسکتاپ هم میشه یه کاری کرد توی مبحث دیتا پریپریشن، ولی خود تابلو پرپ مخصوص این کاره و خیلی ساده است و بدون کد نویسیه و شما اگر کدر هم نباشی میتونی به راحتی باش کار بکنی. البته اگر تابلو دسکتاپ رو یاد گرفته باشید، تابلو پرپ زیاد مشکلی نداری، چون نرم افزاریه که خیلی به صورت یوزر فرندلیه و شما میتونید درگ اند دراپ ها رو توش انجام بدی و اون فلویی که میخوای، اون جریانی که میخوای رو از چندین منبع بسازی و خروجیش رو بدی به تابلو دسکتاپ. خب بریم دوباره در مورد اکوسیستم خود تابلو صحبت بکنیم. محصولات تابلو یک اکوسیستم کاملا واسه تحلیل داده. تابلو دسکتاپ برای ساخت داشبوردها و تحلیل و مصورسازی داده هاست. تابلو سرور که حالا چه لوکال باشه چه کلود باشه برای به اشتراک گذاری و همکاری در گزارشات، بازخوردی که از گزارشات میگیرید. تابلو پرپ بیلدر برای طراحی و اجرا و فرایند آماده سازی داده ها به دردتون میخوره.
به عنوان تحلیلگر داده، یادگیری تبلو پرپ میتونه واسه حیاتی باشه. اگر حجم اطلاعاتت بالا باشه، دیتاها تمیز نباشن و از منابع مختلفی دیتاها داره وارد میشه، تبلو پرپ میتونه گزینه بسیار مهمی باشه. معمولا تو پروژه های علم داده بین 70 تا 80% زمان صرف تمیزکاری داده ها میشه. یعنی داده های خام بیاری، ساختار یکسانی ندارن، مقادیر گم شده دارن، تکراری دارن، خطای نوشتاری دارن، فرمت های نامناسب دارن، تاریخ ها و بقیه مواردی که وجود داره. خب بدون کد نویسی شما راحت میتونید داده ها رو از منابع مختلف بیارید. از گوگل شیت بیارید، پایگاه داده بیارید، اکسل بیارید، CSV وارد بکنید. ورودی ها رو تمیز و استاندارد کن با تبلو پرپ. رکوردهای غیر معتبر یا نالا و بقیه مواردی که وجود داره، داده های پرت، میسینگ ولیو ها رو کلن حذف کن. جداول رو به هم مرتبط و متصل کن، مثل جوین کردن، جوین و یونیون کردن. داده ها رو میتونی اگریگیت بکنی، میتونی پیوت بکنی، ستون سفارشی میتونی بسازی و در نهایت چه اتفاقی میفته؟ خروجی ترتمیز و مستقیم به تبلو دسکتاپ یا سرور داری. تبلو دسکتاپ برای ویژوالیزیشن، تبلو سرور برای اینکه این فلویی که زمان گذاشتی ساختی بره و خودش واسه همون کارا رو انجام بده و با داده های بروز بیاد و برات نمایش بده. خب ویژگی های تبلو پرپ چیه؟ ویژگی هاش هم صحبت بکنیم دیگه. ویژگی های شاخصش: رابط کاملا دیداری تعاملی. میتونی هر جریان داده ای رو که میبینی، یعنی ایجاد کردی، رو ببینی، تغییر در همون لحظه که اتفاق میفتن ببینی بدون کد نویسی. پرفورمنس بسیار بالا، یک پارچگی کامل با تبلو دسکتاپ و تبلو سرور. داده ها رو سریع برات آماده میکنه برای تحلیل تصویری توی تبلو دسکتاپ، یعنی مصورسازی داده هاتون، و تبلو سرور هم میره سمت این که بخواد اون فلو رو براتون، اون جریان داده ای رو خودش براتون انجام بده. خب کاربردهای عملی تبلو پرپ چیه؟ یه مقدار در مورد کاربردش هم صحبت کنیم بچه‌ها. ادغام داده های فروش، بازاریابی و مالی از منابع مختلف، فرق نمیکنه. پاکسازی داده های CRM یا ERP برای تحلیل رفتار مشتری، ساخت مجموعه داده استاندارد از فایل های چند ساله برای تحلیل روند، آماده سازی داده های تحقیقاتی یا نظرسنجی ها، ایجاد جریان های خودکار ETL سبک بدون نیاز باز هم به کد نویسی. ببینید هر مرحله این یکی از شاخص های مهم تبلو پرپ بچه‌ها. توی هر مرحله شما بدون کد نویسی میایید و کارتون رو انجام میدید. در اصل جمع‌بندی بخوایم بکنیم میگیم تبلو پرپ پلی میان داده های خام و تحلیل هوشمند، ابزار دیداری سریع و قدرتمند برای آماده سازی و پالایش داده ها پیش از ورود به تبلو دسکتاپ برای مبحث ویژوالیزیشن. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.